یکی مریض بستری، یکی معتاد پادره، یکی گشنه در بدری. این دنیا بی وفا دنیا یکی مریض بستری، یکی معتاد پادره، یکی گشنه در بدری. این دنیا بی وفا دنیا یکی از پول داری سیر است، یکی از بدبختی پیر است، یکی از همه دلگیر است. این دنیا بی وفا دنیا. یکی از کارگر خسته، یکی در خانه نشسته، یکی خورد نقل و پسته. این دنیا بی وفا دنیا. یکی مریض بستری، یکی معتاد پادره، یکی گشنه در بدری. این دنیا بی وفا دنیا منم از زندگی سیرم، از این دنیا که دلگیرم، یا که جنگ زده فقیرم. این دنیا بی وفا دنیا. یکی پدر را ندارد، یکی مادر را ندارد، زندگی را داده به باد. این دنیا بی وفا دنیا. یکی مریض بستری، یکی معتاد پادره، یکی گشنه در بدری. این دنیا بی وفا دنیا یکی دکتر بیمارستان، یکی شوقی گلستان، یکی اشیار، یکی نادان. این دنیا بی وفا دنیا. یکی پادشاهی میکند، یکی گدایی میکند، نادان ها دزدی میکند. این دنیا بی وفا دنیا. یکی مریض بستری، یکی معتاد پادره، یکی گشنه در بدری. این دنیا بی وفا دنیا بعضیا شراب میخورن، بعضیا عرق میخورن، فکر پرداخت نمیکنن. این دنیا بی وفا دنیا. بعضی آدم نادان سود میخورن، پول و غرام تبا میشی توی بدان. این دنیا بی وفا دنیا. یکی مریض بستری، یکی معتاد پادره، یکی گشنه در بدری. این دنیا بی وفا دنیا یکی مریض بستری، یکی معتاد پادره، یکی گشنه در بدری. این دنیا بی وفا دنیا. به شاعری برادر محترم، شاعر روشنفکر روشن ضمیر، صداها اوجت الله اوزیفه محزون سرپولی و شاعر روشنفکر روشن ضمیر. ریکاردینگ سنتر پرودکشن المحبت دیجیتال اسلامی استودیو. شماره ارتباط 0919 37 580 32.